سلام بیننده های عزیز ما، سلام. خدا کنه که همگی شما خوب و خوش باشین. خوش آمدین به یکی از دیگه از برنامه های از ما مرتضی جان که کاملا متخاص و متفاوت هستند. بله دوست عزیز، من هم به نوبه سلام دارم خدمت همگی شما. امید است که جور و صحتمند و سرحال باشین در هر گوشه از دنیا که هستین. همون رقمی که مرضیه گفت، این برنامه امروز از ما کاملا خاص و متفاوت است. با کدام دلیل؟ به دلیلی که افتخار وطن ما امروز در پشت سر ما امی لحظه هم که در حال نمایش است، سازنده زیر ما همراهش ارتباط گرفتیم و همراه از امروز قرار است که هم کلام شویم به صورت آنلاین. البته دیگه موضوع از قرار دوست عزیز که امشب آقای محمد رضا احمدی دیگه تماس گرفته بود برای چینل مرضیه و مرتضی و یک درخواست داشت که درخواست از اونایی بود که دمی کمپاین از اینا ما هم شرکت بکنیم، که کمپاین از اونا عبارت است از دمی آگاهی دهی و اینی یک رقم چیز است آماده شدن برای شرکت در نمایشگاه قطر. دیگه در این کمپاین از ما درخواست کردن که شرکت بکنیم، باز ما نخواستیم که شرکت در یک کمپاین تنهایی باشه. به او خاطر یوتیوبرهای دیگر دوستای ما همراهشان ارتباط گرفتیم، با نظریه از اونا دیگر هماهنگ شدیم، کلگی ما آمدیم امروز گفتیم دست جمعی. از روی اینمی اسکرین کلان آقای رضا احمدی را مهمان بکنیم و گپای از اونا را بشنویم. بله مرتضی، امروز خیلی جای افتخار است که ما خودت همراه محمد رضا احمدی، یک جوان بسیار پرتلاش و افتخار تمام اقوام، تمام مردم افغانستان است، امروز ما گپ میزنیم و این جای خیلی خوشحالی است. پرچم افغانستان روی همچین ماشینی زده یا دوستو، ای خیلی نامردیه که فراموش شوه همچین چیزی. دقیقا. فراموش شوه. و آقای محمد رضا احمدی یک آدم بسیار پرتلاش است، یعنی دست بلی دست کده نشیشته، تلاش مونه تایی که در نمایشگاه قطر مثال با تمام مشکلات، با تمام سختی هایی که در داخل کشور افغانستان فعلا وجود دارن، یعنی بتونه در این نمایشگاه شرکت بکنه و او نیاز به چی داره؟ به حمایت مردم خود داره، به حمایت قوم، به حمایت مردم داره. دیگه ما مرتضام دیگه باید افتخار ماست که بتونیم در این زمینه کوچکترین کار را انجام بدیم و از بیننده های خوب بخواهیم که صحبت های آقای محمد رضا احمدی رو بشنوه، که اونا برای جان و دل بشنوین که یک جوان مثلا یک نوآوری که در داخل کشور دمی سختترین شرایطی که مثلا تمام جوانایی که در داخل افغانستان بود تحصیل کردن، کار داشتن، هزاران تا جوان مثل آقای احمدی در داخل افغانستان فعلا وجود داره، وجود داشت، بعضیشون سرکوب شدن ولی آقای محمد رضا تسلیم نشدن، سر بلند کرده از بین تمام مشکلات و سختی دیگه میخواه که افغانستان را نجات بده به نحوی، میخواه که افغانستان فراموش نشوه، تمام جوان ها، تمام مردمی که در داخل افغانستان هستن. دیگه ما از بیننده های خوب از جام دل همتر خواهش مونیم که لطفا در پای صحبت های آقای احمدی بشینین که از مردم خود، از قوم خود چی خواستنی داره، یعنی چی میخواید. بله دوست عزیز، هستیم با شما، ما هم هستیم کنار شما. و چیزی که ما در این بعدی ها شنیدیم، آقای احمدی امی مجوز رفتن به نمایشگاه قطر را گرفته، فقط مانده گفته مردم امو بلیت پروازش که اونمو در دست از شما بنندای عزیز است. این شما هستن که تصمیم میگیرین که رضا احمدی با تیم خو، با موتر دستساز خودش در اون نمایشگاه شرکت بکنه از طرف قوم از مو، با نمایندگی از مو یا نه. دیگه این تصمیم دست از شما است دوست عزیز. امیدوار هستم که از طریق چینل مرضیه و مرتضی حداقل یک 30-40 نفری با آقای احمدی تماس بگیره و همدردی خود ابراز بکنه. ما نمبر اونا رو حتما در روی چینل میذاریم، بریم ببینیم و همچنان صحبت های از اونا رو میشنویم. تا پایان همراه از ما باشیم. قربان شما، ممنون، متشکر. سلام به حضار، سلام به دوستانی که این برنامه رو میبینن. ممنون از اینکه انتخاب کردین که وقتتون رو بدین به ما، این برنامه خیلی ارزش داره. نمایشگاه اتومبیل ژنو مهمترین رویداد صنعت خودروسازی از صنعت موتورسازی هست که قریب به 100 سالی که داره برگزار میشه. 4 سال به علت اپیدمی کووید 19 متوقف بوده و امسال قرار بود که تو فوریه 2023 برج 2 میلادی برگزار بشه به علت همپوشانی با
جام جهانی فوتبال موکول شد به اکتبر 2023. اکتبر 2023 همزمان با مرحله 12 گرند پریکس قطر مسابقات فرمول 1 برگزار میشه. بالاتر از 200 هزار بازدید کننده مستقیم، هزار خبرنگار بین المللی و ده ها شرکت بین المللی توی این سند به مدت 10 روز توی شهر دوحه قطر برگزار میشه. این نمایشگاه از امسال به بعد دیگه به صورت 2 سالانه برگزار میشه، 1 سال دوحه قطر و 1 سال ژنو سوئیس. امسال بعد از 4 سال وقفه این نمایشگاه برای فعالان این سند مثل یک جور جام جهانی شده، مثل یک 4 سالانه شده. به این علت خیلی مهمه، همه خیلی برنامه دارن براش. ما خوشبختانه موفق شدیم که موافقت این نمایشگاه رو دارانشاش رو دریافت کنیم و فقط مونده مسئله مالیش. این نمایشگاه جدای از تولید کننده هایی که میان، سرمایه گذاران، خریداران بالقوه، دیلرشیپ ها و تولید کننده های برند ایندیپندنت همه زیر یه سقف عضو پیدا میکنن. این باعث میشه که همه توی آدرس جمع بشن، هماهنگی ساده تر بشه، یک. و دو اینه که ما فرصت این رو داریم که ایدمون رو توی یک بازار واقعی، یک بازار کاملا رقابتی تست کنیم. اگه افغانستان و ما موفق باشیم که توی اون نمایشگاه فیدبک خوبی بگیریم، این یک بازار، یک آینه تمام نما از این بازار خودرو هست. جایی نیست که کنفرانسی نیست که به ما کاپ اخلاق بدن، اینجا خود صنعت هست، خود بازار هست و حضور توی این نمایشگاه به ما اجازه میده که ما ایدمون رو تست کنیم که آیا افغانستان واقعا میتونه وارد این صنعت بشه، روش سرمایه گذاری کنه، وقت بذاره یا نه. همه اینا رو گره خورده به این نمایشگاه که 5 اکتبر 2023 برگزار میشه. ما 50% قرارداد رو تا 30 جون پرداخت بکنیم و این مبلغ نزدیک 33,062.50 آمریکایی هست. یک کمپین رو به راه انداختیم و میخوایم دعای مردم رو بگیریم و شرکت کنیم توی این نمایشگاه. شرکت ما به واسطه حمایت مردم میشه. امروزی هم که در خدمت شما هستیم، شما لطف کردیم وقتتون رو در اختیار ما گذاشتیم. میخوایم که صدای ما باشیم. صدای ما به اندازه کافی بلند نیست. اگه همه با هم این خاص رو مطالبه گری کنیم، داد بزنیم، احتمالاً که برسه به آدم درستش. ما در خدمت شما هستیم. ما اینجا تو کابل که زندگی میکنیم، مشکلات عدیده هست، مشکلات تغذیه‌ای هست، معیشتی هست، ولی اگه اولویت سنجی بخوایم بکنیم، مردم، مشکلات معیشتی رو ما همیشه داشتیم. چیزی که در اولویت مردم هست، امید به آینده است، اینکه آینده چطور میشه. یک جورای پروژه معتبر ما خواسته یا ناخواسته گره خورده به مفاهیم مثل آینده، مثل شوق، مثل اعتماد. این خواسته یا ناخواسته گره خورده به این. انتظار دارم از دوستانی که تو این جمع هستن، کامیونیتی که دارین، دوستانی که این برنامه رو میبینن، دوربینشون روشن کنن، فقط پیام ما رو شیر نکنن، دوربین رو روشن کنن، بزنن جلوشون و از دوستانشون، برادرانشون، از کسایی که میشناسن بخوان که صدای ما باشن. اگه تعدد این صدا بره بالا، میرسه به اون کسی که میتونه مشکل ما رو حل بکنه. اگه این پروژه شکست بخوره تو افغانستان، امید شکست میخوره تو افغانستان. مردم میگن که، نشون میدن، میگن اونی که اونجا میبینی اون کسیه که اون موتر رو درست کرد. تمام خبرگزاری های بزرگ دنیا ریپورتاش رفتن براشون، ولی اون هم الان داره کنار خیابون کارگری میکنه. نه اینکه شغل شریف کارگری ما کم بزنیم، نه، بحث اینه که کسی که یک کاری رو میتونه بکنه باید اون کار رو انجام بده. مسئولیت زنده نگه داشتن این امید، خواسته یا ناخواسته، افتاده رو دوش شرکت ما، افتاده رو پروژه ما. دو تا کار میشه کرد. یکی میشه که غیر مسئولانه رفتار کرد و وطن رو ترک گفت، صرفا به خاطر اینکه ما یک شرکت شخصی هستیم، ما داریم بخت رو از دست میدیم. یه راه دیگه این هست که استاد شد و مسئولیت پذیر بود. این مسئولیت خیلی سنگینه، ما تنهایی از افتش بر نمیاییم، نیاز به کمک داریم. شمایی که دارین این ویدیو رو میبینید، میتونید صدای ما باشین، میتونید حامی مالی ما باشین، میتونید اتاق فکر ما باشین. هر طریقی که میتونید کمک کنید، اینو از ما دریغ نکنید و با ما تو این پروسه همراه باشین.
برای نمایشگاه یک هزینه داره اجاره خودمون فضای نمایشگاهی ما 57.5 متر مربع برای یک موتر استارتاپ هایی که یک موتر میبرن 57.5 متر مربع براشون تعبیه شده 8250 دلار آمریکایی برای این هست به ازای هر متر مربع 150 دلار 57.5 متر مربع به ازای هر یک متری که ما این فضا رو دکوراسیون انجام بدیم روش 1000 دلار هست که اینو یک پیمانکاری هست و اینو برامون انجام میده بحث شیپینگ موتر هست کارگو موتر هست تا قطر رفت و برگشتش که خوشبختانه ما برای این دوستان هستن پولای خوبی بهمون دادن برای اسپانسرینگ کارگو موتر و بحث هتل تیاره و ویزا فعلا لازم نیست که ما کل پروسه رو بهش فکر کنیم فعلا باید ما 50% مبلغ اجاره جا و دکوراسیون اون فضا رو بدیم که این نزدیک 33062 دلار و 50 سنت میشه تو دو روزی که از این کمپین ما شروع شده 1670 دلار آمریکایی تقریبا جمع شده و اگه ما با همین نرخ رشد پیش بریم ما تا پایان 30 جون ما میتونیم که این 33000 دلار رو برسیم بهش خیلی قولای بیشتری از طرف مردم دریافت کردیم ولی چون هنوز تایید نشده فکر نمی‌کنم صلاح باشه که اعلام کنیم هر ببین چجوری باید بگم هر پلتفرمی یک طبقه اجتماعی یا یک رده سنی یک نسل متفاوتی رو تو خودش جای داده تیک تاک بیشتر نوجوان ها هستن یوتیوب دوست می هستن که خارج از کشور هستن فیسبوک بیشتر تو خود افغانستان طرفدار داره ما یک کمپینی از آمریکا تا امروز رسیده به پاکستان و شهر کویت شما دوستان این فرصت در اختیار ما قرار دادین ما میخوایم که این رو تبدیلش بکنیم به یک حرکت اجتماعی امتحان بکنیم ملت بودن رو و امتحان بکنیم که آیا ما آرزو داریم که برسیم به ثبات آرزو داریم که برسیم به توسعه یا واقعا هدف داریم تو دو روز این کمپین از آمریکا شروع شده به اروپا رسیده و امروز به کویت فکر کنم که اگه شما میتونین کسایی هستین که میتونین کمک بکنین صدای ما رو برسونین به استرالیا دوستانی که اونجا هستن به هر حال کسانی دارن تو افغانستان که اونها هم آرزو دارن اونها هم امید دارن اگه به خاطر ما نمیکنن به خاطر امید خواهر خودشون، برادر خودشون که همچنان توی افغانستانه و تو سن رشده و همچنان رویا پردازه، همچنان درگیر مصرف گرایی نشده، همچنان درگیر پروپاگاندای رسانه‌ای نشده و آرزوهاش زنده است، به خاطر ما اگه نکنه، به خاطر خواهر برادر خودش میکنه. این کار رو ما هم به خاطر نسل بعد میکنیم. دوست دارم که این کار مردمی باقی بمونه و ما اون روز توی قطر بتونیم سرمون رو بالا بگیریم بگیم ما این کار رو مردمی انجام بدیم بدون کمک بیرونی بدون پولای پرفشار این کمک رو شما میتونیم بمونیم از گفایی که همیشه ما از شما شنیدیم و همچنان داریم میشنویم اکثرا از امید و آرزو و از بالاخره نگریش بسیار مثبت همیشه گفتین شما و ما هم واقعا از صحبتش ما انرژی میگیریم و من مشخصا میخوام سوال کنم در مورد تزی نمایشگاه هایی که شما در داخل افغانستان برگزار کردین ما شنیدیم از طریق رسانه ها متاسفانه که ما مهاجر هستیم و تنها راهی که میتونیم با افغانستان ارتباط داشته باشیم رسانه ها هستن از اونجا متوجه شدیم که پیشنهادهای بسیار هنگفت مالی برای موتر ساخت افغانستان شده دیگه ما میخواییم بپرسیم که دو پیشنهاد ها چی شد که امروز شما آمدین مثلا کمپاین دیگر رو انداخت پیشنهاد ها والا بعضی از پیشنهاد ها من خودم از آدرس رسانه ها خبردار میشدم 400 میلیون دلار بذارید یه مثال براتون بزنم که 400 میلیون دلار چقدر میتونه بزرگ باشه کل نظام بانکی و پولی افغانستان روی 7 میلیارد دلار استواره که اون هم در گروه کشور خارجی است و کل کشور روی 7 میلیارد دلار استاتن اگه کسی در داخل کشور باشه که با من جلسه کرده باشه و پیشنهاد 400 میلیون دلار داده باشه هیچی که نداشته باشه 10 میلیارد دلار داره اگه کسی ما تو افغانستان داشتیم که این حجم از نقدینگی رو داشت 10 میلیارد دلار داشت این آدم میتونست یک کشور تأسیس بکنه نه اینکه کمپانی محترم بزنه
اعداد ارقام شایعاتی که پخش میشه یا کج فهمیه که شده یک مقداری با علم ریاضی اصلا همخوانی نداره. نه اینا شاید سوء تفاهم بوده، پیشنهاد حرفه‌ای یکی دوتا داشتیم که یکیشو به دلیل حساسیتایی که تو افغانستان بود معلوم از ما نمیپذیرفتن که با اون دوستان کار کنیم و اون رد کردیم، یکی دوتا دیگرش هم که بی دلیل متوقف شد و ما امروز اینجا. اون اعدادی که گفته میشه 400 میلیون دلار اونا همه شایع است. دیگر خیلی خوشحال شدیم که یکی شما امروز ما به تماس شدین. واقعا از گپای شما، از وجود شما در داخل افغانستان ما انرژی میگیریم. شما امیدی هزاران جوان در داخل افغانستان هستین، دیگه واقعا افتخار ما هستین. ما سوال معمی بود که شما یعنی شرکت از شما خصوصی هسته، شما در این قسمت چی گفتنی دارین برای مردم؟ مردم یعنی برای شما چگونه کمک بکنه و چی توقع دارین، چی گفتنی دارین برای بیننده ها، برای تمام مردم، برای تمام قومی از ما؟ بله، شرکت اینه که شما تو مهاجرت زندگی کردین، چیزی که الان میگم فکر کنم شما خوب بتونید درک کنید. تو دوران مهاجرت من خودم 26 سال مهاجر بودم، درک درستی از ما نیست. دوستان من همین لحظه از 1500 کیلومتری ما تماس میگیرن، از کشور همسایه میگن که اینطور تصور دارن که ما تو افغانستان مردم سر سرک همینطوری در حال راه رفتن از گرسنگی میمیرن و میفتن و کسی حتی جنازه اینا رو بر نمیداره. واقعا این تصور هست. افغانستان این نیست. شما میتونید ببینید که اینجا زندگی جریان داره. بله، کم و کافی ها هست. این تصویری که از ما ساختن تصویر توأم با احترام نیست. به هر حال ما مجبوریم که با جامعه جهانی، مجبور که نه، دنیای امروز این هست، ما مجبوریم که تعامل داشته باشیم، کار کنیم. توی این تعامله چقدر خوب میشه که این تعامله توأم با احترام باشه، ولی دنیا به ما احترام نمیذاره. ما نمیتونیم کاروبار و کسب و تجارتمون رو متوقف کنیم به خاطر اینکه این آدما به ما احترام نمیذارن. اگه به پروژه ما کمک بشه و ما تو سطح بین المللی بتونیم افغانستان رو نمایندگی بکنیم، افغانستان اسمش معادل بشه با هنر. موتوری که ما ساختیم کاملا یک اثر هنری است. ما اگه مردم به ما کمک کنن، درسته که ما یک شرکت شخصی هستیم، مفادش میرسه به خودمون، ولی کمک کردن که ما بتونیم احترام خلق کنیم، بتونیم احترام بخریم. دوستانی از ما که تو بیرون از افغانستان هستن، کسب کار میکنن، بتونن سرشون رو بگیرن بالا و با افتخار بگن که ما افغان هستیم. من به عنوان یک مرد، من به عنوان یک زن تجربه زندگی ندارم. اینو شما باید بگین. من به عنوان یک مرد هیچ چیزی بیشتر از غرور برام مهم نیست. دوست دارم وقتی با یک نفری تعامل میکنم تو هم با غرور باشه. این موتور پتانسیل این رو داره که برای کل ملت ما غرور بخره، جایگاهش رو بخره و ما مغرور زندگی کنیم. مغرور به معنای مثبتش. این کمکی که مردم به ما میکنن، این رو برای خودشون کردن، برای خودشون این احترام رو خریدن. که با امید روزی که ما ویدیوهای از اینکه شما در باشگاه قطر مورین شرکت مورین بالاخره در آرزو که میرسیم، اما ما از طرف چینل مرزه و مرتضا بقیه چینل های دیدن جستا نشر بکنیم با اون جشن دیروز جشن بگیریم. ما باشتم ممنون، متشکرم، لطف دارین. خیلی کم پیش میاد که به جوان ها اعتماد بشه توی افغانستان به خاطر شاید تجربه کمشون، ولی تو این مورد آمرتضا از دوستان خودتون خیلی سریع به ما اعتماد کردن، تریبونشون رو در اختیار ما گذاشتن، همچنین شما. این خیلی برای ما ارزش داره، اینکه مردم به ما اعتماد کردن. ممنون، ممنون از وقتی که انتخاب کردین در اختیار ما بذارید. بله دوست عزیز، قسمی که دیدین ما با انجینیر محمد رضا احمدی هم کلام شده بودیم و اونا در مورد چالش ها و تمام اهدافی که دارن برای نمایشگاه ژنو که قرار است در قطر برگزار شود برای شما شریک کردن.
امیدوار هستیم که برای شما مفید واقع شده باشه و همه گپا و درد دل و همه چیز از نار شما درک کرده باشین به معنای واقعیش. بله مرتضی، امروز ما مرتضی خیلی خوشحال شدیم از اینکه دوستای از ما خدمتگذاری کردن، اینجا آمدن تا اینکه صدای یک هموطن را، یک درد دل یا ما هموطن را بشنویم و ما دریچه کوچکی که در اختیار ما مرتضی و در اختیار دیگه دوستای ما هستن، از امون طریق ما بیتونیم که صدای از هموطن باشیم تا اینکه بتونن امو کاری را که انجام داده حالا او به ثمر برسن. امر خانم که بیشتر خوش گفت که می فیلم هندی که شروع شده حمایت کنن که تکمیل شود دیگه. دوست عزیز از شما درخواست میکنیم که ویدیو را لایک بکنین، با کامنت های قشنگتان از رضا احمدی هم حمایت بکنین دیگه. لایک کردن ویدیو خب بخی سرش مجبور است به این دلیل که این ویدیو باید زیاد دیده شود، به خاطر که یک حرکت ملی هست، کمپاین است. در این کمپاین اگر شما در لحظه ای که لایک مونین روی ویدیو، اون لحظه شما سهم گرفتین. در این کوچکترین کاری که میتونه از دست شما بر بیاید علمی لایک کردن علمی ویدیو است و شیر کردنش با دوستایتان دیگه. تا برنامه بعد دوستای عزیز، شما رو به خداوند پاک میسپاریم. وقت خوش، خدا نگهدار.